آقا ببینید میخوایم یه اطلاعاتی بدیم بهتون که هر وقت اومدین مونترال چش بسته بدونید کجا برید. باید بیای اولدپورت این دم وایسی. اولدپورت اومدید تو مونترال از اونجا راه رو بگی بیا جلو. آقا بیمزه باشن. نشون بدین اونجا که ما صدامون الان امروز میکروفون نداریم. آره. ما اومدیم دم آقا قاشق. برام این هابیتات چنده؟ هابیتات 69. 67 آقا 67 ولی منقب 69. بعد خونه ها رو چیدن و جالبه. خیلی نامنظم. مثل ابیانه خودم. آفرین ابیانه. ابیانه. برو جلو در همین دست ما رو دنبال کن. برو چپ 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 چپ. این آلاچیقه اون توش جوجه میشینه بزنی. آریانه یا سیکاری نداریم بیایم دست. این آلاچیقه توش جوجه میزنی. اون دو تا منها رو میبینی؟ میگن اول منها رو بدوز بعد چاله بکن. آقا این دو تا نماد منار جنبانه منار جنبونه اصفهانه. خب بعد میرسیم به اسکالپچر. اسمش چی بود؟ یکم زوم کن رو اسکالپچر. این مهم. این مهم. دیسک 3 تا دیسک کنار هم. آفرین. و جلوش هم نباید گرفته بشه با فضای سبز. یعنی بله. این چیز بی خود ما باید ببینیم درخت نبینیم. این چیزی که آقا کیهان میفرماید اینه که آقا ما انوایرمنتالیستیم. هیچ گونه درختی رو این نکنیم. اونجا یه موزه است که سفیر. آفرین یعنی کره. آفرین. و اون کشتی رو ببینین کروز هر چیزی که هست اون کروزه شما چیز کن کشتی اتوبوس دریایی شما $3 میدی باش میری میاد تموم شد. اون جلو هم یه قلعه اسرارآمیزه اون ته بالا. اون قلعه تو دلت چی میندازه؟ قلعه سحرآمیز. قلعه لوبیام نه قلعه. آقا فعلا اگه اومدین اینجای مونترال شما با اونجوری آشنایید. شهر بازیار یه ویدیو جداگانه باید توضیح بدید. آقا تا درودی دیگه. درود.